بسم الله الرحمن الرحیم. مثلا عزیز، امروز میخوایم روی یک پروگرام کار بکنیم که در حقیقت مجموعه دو عدد و همچنان جذر مربع اینمی مجموعه دو عدد دریافت بکنیم. طوری که در اول یا ابتدای برنامه میبینیم یک کامنت داریم و یا تبصره که با دو سلش آغاز شده و ما شما این تبصره را به نام سینگل لاین کامنت یاد کردیم. وقتی ما تبصره میگیم، تبصره به معنای است که بعضی اوقات نیاز است که ما در برنامه خود وضاحت را داشته باشیم. بعضی مسائل را میخوایم که برای یوزر و یا کسایی که از این برنامه استفاده میکنه برای از اونا واضح بسازیم. پس ما نیاز است که برای از او تبصره داشته باشیم. سینگل لاین کامنت به این معنی است که اینمی دو اسلش تنها بر یک سطر کار میده. اگر تبصره ما طور مثال به سطر بعدی میه، در اینجا خواسته باشیم که یک مسئله را تایپ بکنیم، در او صورت نیاز است که در ابتدای از این باز هم دو تا اسلش وجود داشته باشه. اگر این وجود نداشته باشه، معنای از این را میده که باز کامپایلر ایرر میگیره. یک نوع تبصره دیگر هم ما شما خواندیم که به نام مولتی لاین کامنت یاد میشه که با سلش ستاره شروع میشه. مثلا میگم که فیفت، اینجا نوشته میکنم که فیفت پروگرام، یعنی پروگرام پنجم با شما است و این باید بعدا توسط ستاره سلش بسته شود. این نوع تبصره را به نام مولتی لاین کامنت یاد میکنه. به این معنی است که اگر تبصره ما بیشتر از یک سطر باشه، میشه که با این متد پیش برویم که در ابتدا باید آغاز و در انتها باید بسته شود. خب روی از ما شما صحبت های زیادی داشتیم راجع به کامنت و این را فهمیدیم که این اختیاری اجباری نیست. به این معنی است که اگر در یک برنامه کامنت باشه و یا نباشه، در هر دو حالت پروگرام کار میکنه، مشکلی نیست. اما در مواقعی که نیاز میشه، بسیار خوب است که ما تبصره را داشته باشیم تا برنامه واضح و روشن باشه. در سطر بعدی میبینیم که ما یک هیدر فایل داریم به نام iStream include iStream و میدانیم که وظیفه از چی است. iStream وقت نیاز است که ما در برنامه خود سی اوت و سی این و یا یکی از این دوتا دستورا را داشته باشیم. آیو به معنای input، خود آیو مخفف input و او مخفف output است. به این معنی است که هر وقتی که ما در برنامه خود input و یا output داشته باشیم، نیاز است که باید iStream را داشته باشیم. اگر برای یک لحظه ما iStream آف کنم و این قسمی در نظر بگیریم که در اینجا کامنت را در نظر بگیریم و ما برنامه را اجرا کنم، شما میبینید که پروگرام کار نمیکنه و در اینجا میگه که cout was not declared in the scope و همچنان cin was not declared in the scope. معنای از این میده که cin و cout اردوی از این معرفی نشده. پس ما این نتیجه را گرفتیم که cout و cin توسط iStream معرفی میشه و اگر این باشه اونا کار نمیکنه. همچنان در اینجا میبینیم که include math.h وجود داره. math.h وقتی ما شما میگیم، این هم یک در جاوایی را به نام کلاس یاد میکنیم، یک کلاس است و در اینجا میبینیم که این هیدر فایل باید وجود داشته باشه. چرا ما در برنامه خود در یک قسمت میخوایم که جذر مربع پیدا بکنیم. هر وقتی که ما فانکشن های ریاضی را استفاده میکنیم یا مثلثاتی را مانند اسکوئر روت، مانند ساین، کوساین، لوگاریتم، تانجانت و پاور و غیره و غیره، در اون صورت نیاز است که باید math.h وجود داشته باشه. اگر این وجود نداشته باشه، مطمئن باشین که فانکشن های ما کار نمیکنه. برای یک لحظه باز هم اینمی هیدر فایل آف میکنم و میم بالای کامپایل عنوان کلیک میکنم. میبینیم که این قسمت چی میگه SQRT was not declared in the scope. معنای از این میده که SQRT معرفی نشده. پس ما نتیجه را گرفتیم که math.h اگر نباشه، اینمی فانکشن ها چی SQRT باشه، چی ساین و کوساین و غیره باشه، اینا کار نمیده. بودن ازی لازم است.
مین وقتی با شما میگیم معنای زیر میته که ما فعلا در پروگرام خود یک میتود داریم و این میتود ما میتود اصلی مین است. چون ما شما در آغاز سی پلاس پلاس قرار داریم و انشاءالله که در هفته های بعدی ما شما توابع فرعی دیگر هم خود خواندیم. فعلا توابع فرعی نداریم، یک توابع اصلی داریم که به مین آغاز میشه و دی قسمت دو پرنتیسیز یا دو قوس کوچک را که شما میبینین برای فعلا خالی است، اما بعدا باز میشه که در بین از این ما پارامترها را داشته باشیم. چون فعلا راجع به پارامتر معلومات کافی را ما شما نخواندیم در درس خود و ای در چپترهای بعدی می به خاطر از توضیح او صرف نظر میکنم. قوسی که باز میشه به این معناست قوس بزرگ یا براس که برش میگیم یا جوهر زیر به نام براسیس میگیم. معنای زیر میته که میتود مین بادی میتود مین از این قسمت آغاز و در آخر ختم میشه. متوجه باشین هر تایمی که قوس باز میکنین فراموش نشه که در آخر بعدی بسته شد. اصل میتود و مهمترین بخش پروگرام اینمی است. وقتی شما میرین پروگرامتان ران میکنین، کمپایلر ران میکنین، کمپایلر اینمی قسمت میخوانه. بادی چیزی که در بادی من وجود داره اونمو را توضیح میده، او را میبینه، چک میکنه و ارزیابی میکنه. به خاطر اصل پروگرام از اینجا آغاز میشه. طوری که قبلا گفتیم ما میخوایم که دو قیمت جمع بکنیم در قدم اول. پس به همین خاطر میبینیم که ما سه تا متحول یا وریبل معرفی کردیم به نام n1 n2 و s و اینا را از نوع اینتیجر گرفته. اینتیجر وقتی ما شما میگیم یعنی اعداد تام در بر داره و اعداد اشاری ده اینجا ذخیره نمیشه. متحول چی است؟ متحول گفتیم که در حقیقت یک نام است که در یک قسمتی از حافظه را ریزرو میکنه. هر تایمی که من برای n1 n2 و s قیمت میدم در حقیقت در اما قسمت از حافظه ذخیره میشه. حافظه وقتی میگم هدفم حافظه موقت یا random access memory یا ما شما رو به نام رم یاد میکنیم. هدفم اونمو حافظه است. پس سه تا متحول معرفی شده. اگر این متحولین معرفی نشود مطمئن باشین که ما هیچ وقت نمیتونیم قیمت از کیبورد بگیریم و در حافظه کامپیوتر ذخیره کنیم. در سطر بعدی see out enter two numbers please. see out فهمیدیم که یک دستور خروجی است. به این معناست که فعلا یک پیامی را ما میخوایم برای یوزر بدیم و این پیام باشه که دو نمبر وارد کن. سی اوت استفاده کردیم. آیا اجباری است یا اختیاری است؟ میگم نه اختیاری است، اجباری نیست فعلا، به خاطر از اینکه یوزر فهمیده باشه که چه کار را انجام بده این را باید داشته باشه. ببینید وقتی ما برنامه را اجرا میکنم اولین پیامی که روی اسکرین ظاهر میشه یعنی enter two numbers please امی میباشه. اگر ما ایره بر یک لحظه در حقیقت آف کنم کامیت بگیرم ایره باز هم برنامه آغاز میشه، مشکلی نداره، اما با تفاوت از اینکه فعلا هیچ پیامی وجود نداره. یوزر نمیفهمه که حالا چند تا قیمت باید وارد شود. قیمت ها از نوع عددی باشه، حروفی باشه، اگر عددی باشه تام باشه یا اشاری باشه. این موضوع برای از او واضح نیست. به خاطر ما میخوایم که یوزر باید رای خود گم نکنه و در حقیقت بفهمه که چه قیمت را وارد کنه. ما از سی اوت استفاده میکنیم. یعنی دو تا علائم گفتیم به نام استریم اینزرشن یاد میشه و این به خاطر آمده که در حقیقت سی اوت یک قیمت میخواد اوتپوت بکنه و این قیمت عبارت از چی میباشه؟ قیمت یک پیام است که در داخل دبل کوتیشن نوشته شده. چرا ما این را در داخل دبل کوتیشن گرفتیم؟ به خاطر دو هدف. یکی که همیشه وقتی ما یک پیام حروفی داشته باشیم بسیار خوب است که در داخل دبل کوتیشن نوشته شده، بدون ازی کار نمیده. و گپ دومی است که ما در حقیقت با گرفتن این متن یا تکست یا مسیج در داخل دبل کوتیشن به کامپایلر میگیم که اینمی پیام در حقیقت به این شکل بر ما نشان بده و بالاخره سیمیکالن رو میفهمیم که end of statement است. معنی زیر میته که در آخر استیتمنت ای باید بیا و اگه نباشه در حقیقت پروگرام ایرر میده. سیمیکالن اضافه کردیم که سی اوت، دستور سی اوت به اینجا ختم شد، بیانیه سی اوت مکمل شد و بعد از این میبینیم که وقتی بر یوزر همی پیامی که enter two numbers please، یوزر باید چی کار کنه؟ باید دو قیمت وارد کنه. با کدام متحولین؟ با اینمی متحول n1 و n2. ما یک دستور ورودی داریم به نام cn
و سی ان همیشه قیمت میگیره. باز هم میبینیم که اینزرشن وجود داره، قیمت اول و قیمت دوم. و یادتان باشه که هیچ وقت بین از این قسم نگیرین که این یک کامه این دو، یعنی قیمت به این یک بگی و قیمت به این دو، بلکه هرچند وریبل که دارین بین دو تا وریبل باید اینمی اینزرشن وجود داشته باشه. شما میتونین که با یک سی این هم برای این یک و هم برای این دو قیمت بگیرید و همچنان میتونین که برای این یک جدا سی این معرفی کنیم و در سی این دوم برای این دو قیمت بگیریم. پس در دو حالت ازی درست است، مشکل نداره. در سطر دوم ما شما ببینید بعد از اینکه این یک و این دو صاحب قیمت میشه، ما میخوایم که مجموعه از را پیدا کنیم. ما را به نام اس گرفتیم، یعنی هدفم سم است، ولی شما هر وریبل دیگه را اگر معرفی بکنید مشکلی نیست، به شرط از اینکه چون فهمیدیم که C++ کیس سنسیتیو است، نشود که در اینجا اس بزرگ باشه و در اینجا اس کوچک باشه، باز در اون صورت قبول نمیکنه. اگر اینجا اس بزرگ است، اینجا هم باید به این شکل باشه و اگر در بالا اس کوچک است، به این شکلی را تعقیب بکنیم. میخوایم که مجموعه از را پیدا کنیم. پس این یک با این دو جمع و بالاخره مجموعه از هر چیزی که میشه میگیم او را در اس برای ما ذخیره کن. خب این یک مرحله. میایم به میخوایم که میتونیم که به این شکل هم ایره داشته باشیم. در اینجا میخوایم که مجموعه را برای ما نشان بده. مجموعه در چی ذخیره شده؟ در اس ذخیره شده. پس من میتونم که اینمی سی اوت از اینجا کات کنم، در اینجا اضافه شود. به این معناست که میگم که توتال مساوی است به یک پیام است که در داخل دبل کوتیشن گرفتم، یعنی را خوبه و پس روی اسکرین بر من نشان بده. اما در کنار از این قیمت اس که عبارت از مجموعه است او را هم نشان بده. باز هم استریم اینزرشن داریم و بکسلش تی به معناست که وقتی قیمت اس برای ما چاپ کردی روی اسکرین نشان دادی، به اندازه یک تب فاصله بگی و بعد از او باز حتما کدام قیمت دیگه ای را هم داریم که میخوایم او را هم روی اسکرین برای ما نشان بده. در مرحله بعدی چون ما شما در اینجا در بالا گفتیم که ما میخوایم که جذر مربع همین مجموعه را هم برای ما پیدا بکنه، پس ما یک وریبل دیگر را به نام x، هر نامی را که شما خواسته باشین میتونین برای وریبل در نظر بگیرین، به شرط از اینکه به عدد شروع نشود، به شرط از اینکه بینشان فاصله نباشه، بین نام و کیورد نباشه یا دستورهای کلیدی نباشه، دیگه مشکلی نداره، قبول میکنه. میگم دبل x مساوی است به SQRT S. یعنی چی معنا؟ میگم که جذر مربع چی را پیدا کنه برای ما؟ S چی است؟ S مجموعه اینمی n یک و n دو می باشه. مجموعه از این رو بگی جذر مربع یا S کیوب مخفف سکویر RT روت، یعنی سکویر روت. جذر مربع S پیدا کن و این را ببر در X ذخیره. باید داشته باشیم که برای فنکشن ها در کل باید چی گرفته شود؟ دیتا تایپ دبل گرفته شود. یکی به خاطر ازی که امکان داره قیمت ازی اشاری باشه و دومی است که انت قبول نمیکنه. پس ما اینجا جذر مربع اس میگیریم، در x ذخیره میشه و بالاخره سی اوت آخری رو میبینیم که سی اوت آخر باید چی کار کنه؟ اول برای ما یک پیام رو بده و بعد از پیام باید چی کار شود؟ قیمت x که عبارت از همون جذر مربع است رو به ما نشان بده. این برنامه، این پروگرام ما شما در دیو C++ کار کردیم، ولی در هر پروگرام، در هر آیدی که شما خواسته باشین این کار بکنین، مشکل خاصی نداره، کار میکنه. پس بیان که یک دفعه باز هم برنامه را اجرا کنم. کمپایل اند ران میگم. وقتی کمپایل اند ران میگم برنامه کمپایل ترجمه میشه و این را اجرا میکنه. برای ما اونمو پیام اولی که enter two numbers please میه و من اینجا دو قیمت میدم. مثلا میگم که 50 و 50 چند میشه. توتال از این میگه که مساوی است به 100، چون ما اونجا بکسلش تی رو گرفته بودیم. ببینیم که اندازه یک تب فاصله میگیره و بعد از این باز هم پیام روت یا جذر و جذر از این میگه که 10 میشه، یعنی جذر مربع 100 چند است؟ 10 میباشه. به شکل هم میشه و میشه که ما اردو سیاوت داخل داشته باشه، مثل که در ابتدای برنامه با شما دیدیم، به اون شکل هم کار میکنه. امیدوار هستم که موضوع را گرفته باشین و مفهوم این برنامه C++ فهمیده باشین. تشکر.